سلام، ما مینایم. امروز قرار میشه میره کویتره چکنم. امیدواریم که شما را خوش باید. مینا امروز قرار غذایی رو بپزه که خیلی بهش علاقه داره. برای پخت کویتره اول 2 قاشق رب انار رو در 3 لیوان آب حل کرده و میذاره روی گاز تا کمی با هم بجوشن. این نمکیار سوغاتی نوشینه. ما رو خدا بیام تو نوشین میره باوردی. اما زیاد علاقه با کویتره نه. من سینه و سهم دوست ندارم ولی سامان دوست دارم. بعد 300 گرم مغز گردو رو تو نمیار خوب میسابه و به مخلوط در حال جوشیدن اضافه میکنه. قدیم نه مارشا عشان که چه گفتی اتوی زیادی که ترک بخورده بی بس عوضن نو باید که ترک نخورده بی که خوب بوستی صفا بوستی. یکی از ترفندهای داشتن کویتره خوب اینه که کچه رو داغ میکنن و بعد میندازن توی خورش تا رنگ غذا سیاه تر بشه. حالا نوبت کدوست. با 1 قاشق کدوها رو که از قبل پخته از پوست جدا میکنه. بعد از اینکه اونا رو کوبید به خورش اضافه و خوب مخلوطشون میکنه. یعنی این بعد پیاز باید بکنیم. عصر کویتره از چچاقه. پس میریم تا چچاق تازه بچینیم. چچاق هرچه اون رنگ سبزتر بود بهتر. عطرش چچاق هم باید کاملا در نمیار سابیده بشه. در نمک بکنه زود سواره، اما این بدون نمک سخت. سینه که خانومم را با ما ایم ما این درسته بودم شما پروست ولی اشون این نگفتم بوده فزنجان بوده چی درسته بوده یه چی داری یه بودم فزنجان دو بودم صفره بودم نه باورده ایتا قاشق بخورده بشد عقب اینا فکشد عقب چی های فزنجان یکی دو بودم و نام کویتر نه اون روز نخورده اما امسال درسته بوده. امسال امیر کویتر درسته بوده. نه همین جمشید علاقه خیلی داره با کویتر را چکن بانی درسته بوده. اوشه نره فوزنجان درسته بوده. میدم انا خور بودم چه میره الان فوزنجان درسته بودم شما کویتر خوردم اون دفعه خوش اینو نگفته بیه چون بگفتی یه فوزنجان بودم آخه فوزنجان چرا اتویی. حالا یه پیاز بزرگ رو رنده میکنه و همراه چچاق به کویتره اضافه میکنه. دیگه کاری نداره تا 2 ساعت آینده آرام بپزه و جا بیفته. فقط باید هر یه ربع همش زد تا ته نگیره. کویتره کنار زیتون پرورده خوشمزه تره. بعد از اینکه هسته زیتونا رو جدا کرد، مغز گردوی سابیده شده رو با سیر رنده شده و چوچاق مخلوط میکنه. چون دانه انار نداره، از آب انار ترش استفاده میکنه.
تا بخی انار نرو. سرآخر همه مواد رو با زیتون و باقالا قاطی میکنه. خبر نمی. نیم ساعت مونده تا زیر خورش رو خاموش کنه، بهش یک قاشق چایخوری فلفل سیاه میزنه. امروز مینا کلی مهمون داره، واسه همین تدارک مفصلی دیده. دست شما در نکنید. خیلی خوشمزه. اینم از کویتره که خیلی خوشمزه شده. جای همگی خالی. چند تا گربه توی خونه مینا هستن که اونا هم از این مهمانی بی‌نصیب نمیمونن.